سلام خدمت همه بینندگان عزیز. با قسمت نمیدونم چندم پادکست سینما گپ در خدمتتون هستم. درباره این چند روزی که اتفاقاتی که این چند روز افتاده میخوام صحبت بکنم. بریم برگردیم. اتفاق مهم این روزا لو رفتن برگه‌ای از فهرست دستمزد بازیگر سریال عزازیل بود که قرار چند روز دیگه منتشر بشه و البته تبلیغات سریال هم همینطور که دیدید آقای بهرنگ علوی یه سری ویدیو منتشر کرد، مثلا ماشینشو دزد زده، شیشه‌اش شکسته و یه سری مسائل اینجوری که خب توجهات خیلی زیادی رو جلب کرد. خیلی‌ها گفتن که باید اینا در واقع پلیس وارد عمل بشه، دادستانی وارد عمل بشه، امنیت روانی جامعه رو به هم ریخته. حقیقتش من معتقد نیستم به این قضیه. بالاخره سریال خودش نیاز به این جو دادن‌ها این چیزا داره و اینقدری هم توی فضای مجازی و توی فضای عمومی اینقدر تأثیر نداشت که بتونه در واقع این آثار بد رو بذاره. اما اشکال کارشون این بود که خیلی زود شروع کردن تبلیغات رو. یعنی باید یه روز، 2 روز، 3 روز، 4 روز قبل از پخش سریال شروع می‌کردن که بتونن ازش برداشت بهتری بکنن. اون سریال میومد و میشست همه چی رو میبرد. ولی با این کارشون که زود شروع کردن و سریال قراره 28م پخش بکنن، یه خورده فضا رو در واقع از دست دادن. یه خورده با انتقادها اوج گرفت، تاثیر گذاشت رو کارشون و ممکنه روی مخاطب سریال، رضایت مخاطب سریال هم تاثیر بذاره. البته از اون طرف خیلی برد کردن به خاطر اینکه سریال خیلی بیننده الان خیلی در واقع متوجه شدن که همچین محصولی قراره پخش بشه و خلاصه حواسا همه رو جلب کرد. یه اشتباه دیگه هم تیم تبلیغاتی سریال کرده بود، اینکه با کارگردان هماهنگ نکرده بود. به هر حال کارگردان هرچی در زمینه تولید و تهیه و مسائل مالی صاحب نظر نباشه، به هر حال هدایت کننده پروژه در ذهن، در افکار عمومی هست و وقتی بگه که با من هماهنگ نشده، خیلی مخالفت کارگردان تاثیرگذاره. در مورد دستمزد، احتمالاً برنامه دستمزد رو دیدید. حالا اگر ندیدید من نمایش میدم براتون، الان میتونید ببینید. میبینید که بازیگرها 1.5 میلیارد، 2 میلیارد، 1 میلیارد و 200 برای یک ماه دستمزد گرفتن. ستاره های اصلی سریال خانم پریناز ایزدیار، آقای محسن ترابندی که البته در سریال نیست، انصراف داده. مشخصه که برگه قدیمیه، خیلی اعداد و ارقام بالایی میبینیم. اون چیزی که خیلی مهمه اینه که توجه کنیم این اعداد و ارقام مال امسال نیست، مال پارسال، احتمالاً تابستون یا چه بسا بهار سال 1402 و الان دستمزد حالا 20%، 30%، 40% رفته روش. این نکته مهمیه. من یه محاسبه‌ای کردم درباره دستمزد آقای محسن ترابندی که البته ایشون این دستمزد رو نگرفته، به هر حال از سریال جدا شده. ایشون 2 میلیارد و 800 میلیون تومان برای هر ماه بازی در این سریال قرار بوده دریافت کنه با قراردادی که بسته. حالا اگر رقم درست باشه احتمالاً درسته. این دستمزد رو اگه تقسیم بکنیم به 7,100,000 تومان که میشه حداقل دستمزد یک کارگر طبق قانون کار در سال 1403 به عدد 400 میرسیم. یعنی 400 ماه طول میکشه که یک کارگر این رقم دستمزد آقای محسن ترابندی برای یک ماه رو دریافت کنه. 400 ماه میشه چقدر؟ میشه حدود 33 سال. یعنی آقای محسن ترابندی هر ماه که داره کار میکنه انگار یه بار استخدام میشه و 30 سالش تموم میشه و بازنشسته میشه. این نکته مهمه که در همه جای دنیا ستاره ها دستمزدهای بالاتری میگیرن. حالا ستاره در عرصه ورزش باشه، در عرصه سینما باشه یا موسیقی باشه یا هر جای دیگه، دستمزدها بالاتره و طبیعیه
تا یه حدیش طبیعیه، اما توی 10 سال گذشته تقریبا از هول و هوش سریال شهرزاد، چند تا سریال قبل از سریال شهرزاد، در واقع ورود یه سری سرمایه ها به نمایش خانگی، کلیه دستمزدها رفته بالا و بیشتر از همه دستمزدهای بازیگرا رفته بالا و این افزایش دستمزدها اینقدر زیاد بوده که الان خیلی وقتا یه محصول سینمایی، نه در نمایش خانگی، محصول سینمایی از روز اول اساساً ضرردهه. یعنی وقتی 15 میلیارد 10 میلیارد فقط دستمزد بازیگر داره میده، 5 میلیارد 10 میلیارد هم هزینه تولید فیلم میشه و چقدر پیش میاد که یه فیلم 60 میلیارد 50 میلیارد بفروشه تا اون رقم رو برگردونه. بنابراین اغلب فیلم های اجتماعی، فیلم های درام، غیر کمدیام، تقریبا همشون ضرردن از روز اول و این نکته تقصیر نمایش خانگی. البته بازم یه جورایی باید تبرئه‌شون کرد و بالاخره صنعتیه که سودده، پر رونقه و به اندازه خودش میتونه هر چقدر میخواد دستمزد بده. حالا در یه صنعت دیگری این مشکل وجود داره، اون مشکل سینماست که باید حل بکنه. جای دیگری باید این مسئله رو حل کرد. بحث نمایش خانگی شد. این هفته، در واقع 2 هفته پیش، یه سریال جدیدی شروع شد به اسم جان سخت در پلتفرم فیلمنت که بازم حمله الوات به نمایش خانگی بود. از همون قسمت اول دعوا و زد و خورد و فوش و چاقوکشی و عربده کشی بود تا این قسمت سوم که امروز که من دارم با شما صحبت میکنم منتشر شد. دیگه اینا به اوج خودش رسید و یه شنای پروانه‌ای بود برای خودش. خلاصه که مخاطب هنوز داره ازش استقبال میکنه، اما به هر حال این در واقع این ورود اینها هم به نمایش خانگی یه جورایی زیادیه و هنوز و اونقدری که در واقع یه بخش زیادی از مخاطبا الان به اینا واکنش منفی نشون میدن و در کامنت ها و در واکنش های مجازی میبینیم انگار یه مخاطب تا یه حدی خسته شده از این محصول، تا یه حدی، نه کامل. تو هفته گذشته قسمت 5 جوکر منتشر شد و 2 روز پیش هم قسمت 6. قسمت 5 یه نکته مهمی داشت. یه جا خانم فاطمه هاشمی که در سریال برره یادمونه، ایشون گفت که من ماشین میخوام، به اون غول چراغ جادو بود چی بود، گفت ماشین میخوام و یه رفت براش از اونور ماشین آورد، یه ماشین پلاستیکی کوچولو براش آورد و این شائبه رو پررنگ‌تر کرد، قوی‌تر کرد در اذهان عمومی که انگار شوخی‌های جوکر تا حد زیادی هماهنگ شده است و چه بسا اساساً کل برنامه سناریو داشته باشه. فلانی قراره قسمت اول حذف بشه، 2 نفر قرار قسمت دوم و سوم کارت بگیرن و حذف بشن و اینها. این شایعه رو پررنگ کرد. باید ببینیم در بقیه قسمت هم چجوری بود. البته در گذشته هم اینجور موارد رو داشتیم. یه نکته در سریال قهوه پدری دیدم. سریال قهوه پدری اخیراً در چند قسمت اخیر پشت صحنه رو هم اضافه کرده و آنچه گذشت هم داره. به خلاف سریال های چند سال اخیر نمایش خانگی، الان سریال فیلمت همشون آنچه گذشت دارن. قهوه پدری هم داره و آگهی هم که ماشاءالله زیاد داره. من یه محاسبه کردم، تقریباً 36 دقیقه یا دقیق‌تر 35 دقیقه و 59 ثانیه طول کشید که در واقع زمان مفید قسمت 10 سریال بود، در حالی که به عنوان سریال 45 دقیقه‌ای یا 50 دقیقه‌ای دارن به مخاطب میفروشن اینها رو، ولی میبینیم که 36 دقیقه تقریبا زمان مفید داشته. قسمت قبل از این بدتره. قسمت قبل من اینجا دقیق نوشتم 33 دقیقه و 44 ثانیه قسمت 9 سریال قهوه پدری زمان داره.
حالا اینو نمیشه به راحتی اسمشو کم فروشی گذاشت، اما به هر حال اینقدری که دارن از مخاطب هزینه اشتراک میگیرن و بهش آگهی نشون میدن، انگار اونقدر بهش محتوا تحویل نمیدن. حتی این نکته مهمم توی قسمت اخیر دیده شد، یه بخش زیادی از قسمت 10 شخصیت ها میرن یه قصه فرعی بهش اضافه میشه، قصه خیلی بی‌موردی هم هست، یعنی اصلا میتونه اتفاق نیفته و در داستان هم میبینیم همچین تأثیری در پیرنگ اصلی داستان نداره. یه قصه فرعی بی‌مورد طولانی اتفاق میفته که تقریبا بیشتر زمان قسمت 10 رو به خودش اختصاص میده و این کم فروشی بیشتر انگار به چشم میاد. درباره فیلم‌های جشنواره فیلم فجر هم یه نکته بگم. ما اینجا 37 تا فیلم داریم، 33 تا فیلم لایو اکشن یا فیلم رئال، فیلم معمولی، و 4 تا فیلم انیمیشن که خب تعدادش خیلی بالاست. و من نگاه کردم از سال 89 به این ور هیچ وقت ما 33 تا فیلم در بخش مسابقه نداشتیم، غیر از سال 99 که جشنواره هیئت انتخاب نداشت و 60 فیلم در بخش مسابقه وجود داشت، ولی خب اونایی که نامزد شده بودن رو نمایش دادن که شده بود 16 تا. در واقع همون 16 تا بودن فیلم‌های بخش سودای سیما. ما الان 14 سال بود که اینقدر فیلم در بخش اصلی نداشتیم و تماشا کردن این فیلم‌ها هم برای اهالی رسانه خودش دردسری احتمالاً در 10 روز ایام جشنواره. فهرست رو که نگاه می‌کنیم، اون گفتمان اصلی دولت که وفاق هست اینجا توی این فهرست داریم می‌بینیم. از همه جریان‌های سینمایی سعی شده توی فهرست فیلم‌ها فیلم وجود داشته باشه. جریان فیلم‌های ارگانی پرهزینه، بیگ پروداکشن، دفاع مقدسی و اینها چند مورد داریم، مثلا پیشمرگ رو داریم، دیگه خدای جنگ رو داریم، دیگه خدمتتون عرض بکنم صیاد رو داریم، موسی کلیم الله هم داریم که البته این دفاع مقدسی نیست اما تو همون فضا هاست، ارگانی و پرهزینه و اینا. فیلم‌های کوچیک، جمع و جور و یه فیلمایی که حالا قبلا بهش میگفتن سینمای معناگرا، البته اونقدر معناگرا نیستن ولی اجتماعی، خیلی جمع و جور، درام‌های کوچیک، کم هزینه، کم لوکیشن و کم بازیگر. حتی چشم بادومی رو داریم، فیلم داد رو داریم از آقای ابوالفضل جلیلی که سالها بود در جشنواره حضور نداشت اومده. فیلم دست‌تنهای آقای امیرحسین ثقفی هم البته اخباری ازش نیست ولی ممکنه همینجوری باشه با توجه به فیلم قبلی ایشون، یه فیلم نوار بود. دارم این حدس رو میزنم. به طرز خیلی جالبی 5 تا کمدی داریم امسال، یعنی سعی کرده انگار مسئولین جشنواره، مدیرای جشنواره، هیئت انتخاب یه جورایی همه حضور داشته باشن، حتی جریان کمدی بفروش. یعنی آقای ابراهیم آمریان که بهترین پرفروشترین فیلم ها رو الان داره، فوسیل و خدمتتون عرض میکنم فیلمی که امسال صدرنشین بود تگزاس 3 و انواع تگزاس ها و انفرادی و دینامیت و 70 و اینها، ایشون تا حالا در جشنواره حضور نداشت. امسال حضور داره، نه یه فیلم اجتماعی، فیلم جشنواره‌ای، نه، اتفاقا یه فیلم کمدی به سبک همون فیلم‌های تجاری به اسم کفایت مذاکرات که این بار البته کارگردانش فرق داره. ما این سری فیلم جشنواره‌ای خارج، در فیلم‌هایی که در جشنواره‌های خارجی شرکت کرده باشن، فیلم‌های کاملا جشنواره‌ای از همون جریان فیلم‌های کوچیک به اسم سونسوز داریم، فیلم خدمتتون ترک عمیق رو داریم، فیلم‌های اجتماعی معمولی که زیاد در سینما می‌بینیم داریم، مثل خاطی، مثل زمانی در ابدیت و حتی شاید احتمالاً مرد آرام. و کمدی هم که عرض کردم 5 تا فیلم داریم. خلاصه یه جریان وفاقی شکل گرفته در جشنواره، هم سعی کردن که این گفتمان دولت رو ادامه بدن و همه باشن. به علاوه البته اینم حتما باید اضافه کنیم، همه باشنه اینجا خیلی نمود داره، اینکه میخوان فیلم‌های رکسانا و پیرپسر و احتمال داره حتی قاتل و وحشی
حمید نعمت الله هم که چند سال بود نمایش داده نمی‌شدن، اینها باز هم در جشنواره امسال حضور داشته باشن و نمایش محدودی در بخش خارج از مسابقه داشته باشن. همه اینها رو که میذاریم کنار هم میبینیم احتمالاً ما با یه جشنواره خیلی بزرگ و خیلی پر سر و صدایی مواجهیم. جشنواره فیلم فجر من حدس میزنم که امسال بعد از چند سال به شکوه خودش برگرده. مثلا فرض بفرمایید اگر بخوایم از دهه 90 مثال بزنیم، احتمالاً میشه دوره 38م جشنواره سال 98 رو مثال زد که اونجا چند تا فیلم خوب داشتیم، کیفیت فیلم ها خیلی بالا بود. درسته تعداد فیلم ها خیلی زیاد نبود، اما کیفیت فیلم ها که خیلی بالا رفته بود این ویژگی مثبت رو داشت و اون جشنواره به یاد ماندنی شد. من فکر می‌کنم جشنواره امسال فیلم فجر هم همین اتفاق براش بیفته. این قسمت از پادکست سینما گپ رو به پایان میبرم و براتون آرزوی موفقیت میکنم. انشالله اگر عمری باشه سعی میکنم هفته آینده دور برگردم و اینقدر فاصله نیفته. خدا نگهدار.